سلام به همگی دونسته و امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدید و چنل خودتون. بچه همونطوری که تامنیل تایتل دیدین یه چیزی واسط آوردم، دستتو بکشی رو صفحه بخوره. حالا برمیگردی میگی دنی این چیه؟ نه بنداره نه بلک لیست، ایزی میتونی استفاده کنی. روی اکانت اصلی هم قراره تست بشه و اکانت جدید و این داستانا. ولی نباید بگم اکانت، ولی خب قاعدتا من میگم. و ترسی هم از استراکش ندارم چون داش نجمه اینجاست. داش نجمه یه سلام کن. سلام، خوبین؟ بیا خوبینم گفتم. پشما برگرد بگو به کسایی که مثلا لایک کنن دوستانا یه دونه ماهانه تعلق میگیره لایکو به 100 تا برسه. ببینم میتونی بگی یا نه. صفحه کوچیک بشه بری کنم. بگو ببینم. خودت بگو دیگه. الان تو اینو بگو، میخوام ببینم میتونی بگی یا نه. میتونی بگی یا نه. بگو. اگه لایکا به 100 تا برسه بین کسایی که ویدیو رو لایک کردن یه ماهانه قرعه کشی میشه. واجی بنازم دیگه آقا. به خاطر ریش سبیل نجم چی؟ به خاطر نجمه دیگه لایک و اینا رو بکوبید و صابو دیگه حتما بزنید که زودتر برسیم به اون هدفی که مثلا داریم و این داستانا. و یه خبر خیلی خوب براتون دارم. نجم خبر پنجشنبه جمعه رو میدونی یا نه؟ آره فکر کنم بچه نجمه نتش چی هست؟ خبرش پنجشنبه جمعه که واسه شاپ هکمون بده. اینجا رفت. میگم اونو میدونی یا نه؟ آره نه چیه؟ قراره بچه دوباره داخل شاپمون بچه پارت دوم بزرگترین کاستوم جایزه دار داخل ایران رو دوباره بزنیم. خب بعد حالا با این فرق که بچه مثلا یه سری شنیده بودم که میگفتن آره یعنی اینطوری شده شما مثلا رفیق خودت آوردی و این داستان. این بار قراره کاستوم یا داخل لایف یا داخل رونالدو اگه نبود یعنی کلش رفته بودش یا داخل مثلا لایو قرعه کشی بشه. بعد قرعه کشی شه یا داخل لایو کاستوم مثلا برگزار بشه یا یه نفر بکم بود. نه اصلا تک بودی نیستی. عزیزم من خیلی تک بودیم واقعا. میگی تک بودی نیستی؟ من ته تک بودیم ولی بابا نمیذارم حرفم بزنم. نمیتونم آجی. ببین وقتی که مثلا حرف میزنم من قبلا اینطوری نبودم واقعا. بچه‌ها من قبلا واقعا اینطوری نبودم. برو ویدیوی قبل منو نگاه کن. من چشم بسته حرف میزدم و میرفتم انیمیا رو میزدم. بچه‌ها راستی بخشای رمزو قرار نجمه بهمون بگه دیگه. نجمه هر موقع عشقت کشید برگرد بخشای رمزو یا بگو یا خودم یادآوری میکنم که بگی. آره یادآوری کن وسط صحبتت نپرم خودت. حله. پس الان یه دونهشو بگو ببینم. بخش اولو بگو. عدد 3 میباشد. بچه بخش اول رمز عدد 3 و دو بخش دیگه مونده که در ادامه بهتون میگوییم. یه دونه بزنی موده. فکر نکنم بچه این نجمه همون دولبوره است. چی؟ دوبلوره است. بلد بود صدا در بیاره. آره بچه این همونه دقیقا. یه ورژن جدیدم بچه تازه آورده. بهش میگم ورژن رپ پایین. ورژن دولبوری بچگونه. نجمه یه دونه از اون دولبوری بچگونه ها رو بگو. اینم بلدی. یعنی همیشه به صدای من حسودی میکنه. توجه نکنین بچه ها. به چیات؟ به صدای من حسودی میکنی که خودت از این استعدادا نداری. کوچولو. حاجی واقعا جدی حاجی صدای خوب نعمته که ما ازش بهره 1 در 1000 زیادی هم بودی. نه واقعا اش میکنی جوری اسنایپ میزنم جون اسنایپو. بابا دنی داری با خودت چیکار میکنی دنی یا اول همه رو دارم من میزنم. نجمه عزیزم نمیخوای بری دوتاشونو بزنی؟ یه تو هست دیگه. برو دوتاشونو بزن عشق کنیم مالک. بچه راستی اینم داشتم بهتون میگفتم واسه همون کاستوم جایزه داره که قراره یا لایوش کنیم یا استریم. حالا دوتاش که یکی. حالا یه دونه از این چیزا قراره اتفاق بیفته بالاخره. و یه چیزی دیگه هم بچه بهتون بگم که حاجی
یه چیز دیگه هم که ما واسم بابا این چرا این انمی ها اینجوری خدا چرا تک بودیم. یه چیز دیگه هم که هست قراره بهتون بگم، خیلی یعنی براتون واقعا تاثیر زیادی میاره. من قراره تو یه دونه از ویدیو آیندهم، حالا اسم نمیبرم ولی قراره رمزو میگم که حالا کسایی که مثلا آیدی بهشون رسید بزنن وارد بشن. حالا نجم میدونید داستان چیه، فکر کن رمز و آیدی رو با هم بذاری، حالا اونی هم که مثلا رمزو داره نتونه واقعا وارد بشه. ولی جدی من رمز کاستومو میخوام تو یه دونه از ویدیوام بگم، میخوام بگم آقا اینم مثلا چی میشه. نظرت نجمه چیه؟ رمز وی کاستومو بگی. باحاله، میصرفت. نه به نظرم نمیصرفه، نمیصرفت. آره آقا خلاصه این بود داستان پنل زدی. و آقا این بود داستان خلاصه ویدیو. و قراره ببین تا ویدیو چهارشنبه پنجشنبه تو این ویدیوهایی که هلند داره میاد یهو میبینی من گفتم آقا رمز کاستومی که قراره بذاریم 3 تا 7 3 تا 10 3 تا 20 اینجوریه. یهو میبینی گفتم بگو رمز کاستوم 3 تا 20 باشه میشه 8 رقم. خب دیگه بالاخره یه آقا مثلا حواستون جمع کنید که یه بار مثلا یهو میبینی آقا گفتم بچه راستی کاستومی هم که قراره شنبه یا این موقع برگزار کنیم بخش رمزش و این داستان هم این عدده. خیلی اوجی خفن میشه به نظرم. پس تا شنبه و اینا حواستون رو جمع کنید. و یه چیز دیگه هم بچه بهتون بگم، بخش دوم رمز نجم خانم چنده؟ 4. بخش دوم رمز بچه عدد 4. یه بخش دیگه مونده که در ادامه بهتون میگم. بعد حرف آخر رو بهتون بزنم بچه ببینید تا الان که به اینجا رسیدیم با کمک شما بوده، ادامهش هم همینه. یعنی من میتونم نه معجزه کنم که تعداد آدما بیشتر بشه، نه میتونم نمیتونم معجزه کنم که شما بیشتر بشین ویدیو رو نگاه کنید. هر چقدر سعی و تلاش کنم، هر چقدر بهتر ویدیو بگیرم شما بیشتر ویدیو رو میبینید. هر چقدر که آقا سعیمو بیارم پایین، تلاش کمتری کنم شما کمتر ویدیو میبینید. پس حق با چیزیه، حق به حق داره. پس خلاصه بخوام بهت بگم تو که داری ویدیو رو میبینی پس یه دونه لایک خیلی ایزی و یه دونه خیلی خوشگلم یه دونه سابم بنداز کنارش که یه چیز خوشگل داره. نجم حرف آخری چیزی هست نیست بفرما. مراقبت کنید بچه مراقبت کنید ایشالله اول تنتون سلامت باشه بعد جیب پرپول. تا ویدیو بعدی یا حق بریم واسه ویدیو فعالسازی. خب بچه میرسیم به ویدیو فعالسازی. برای فعالسازی برنامه صدا شیور نیاز داریم واردش میشیم. یه همچین منوی خیلی ایزی و ساده ای داره. بخش دانلودها، تلگرامتون رو بچه یه دونه که بیاد اینجا بخش دانلودها یه تلگرام هم داره. تلگرام رو انتخاب میکنید و FX4XX ساعت چنل تلگرام بنده که لینکش داخل دیسکریپشن دانلود میکنید. نتونید لینک رو پیدا کنید داخل کامنت ها میذارید لینک برای ارسال میشه و میزنید روش استخراج رو میزنی. یه رمز 3 رقمی داره. این رمز 3 رقمی رو تو الان 2 رقمش نجم خانم گفته، یه رقم دیگه مونده که خودم در ادامه بهتون میگم. اینو میزنید نصب میکنید. براتون نصب نشه تا آخر ویدیو همراه ما باش. مشکل اینم بهتون گفتم ببین آجی دنی کارتون رو واقعا ایزی و ساده و راحت کرد. اینجا وارد یوتیوب هم میشه، اونجا باید یوتیوب هم اینا رو لایک کنید، منبع چیت و پنل فری فایر اوکی میدین و اینجا لازم نیست پسورد چیزی بزنید، لوگین رو بزنید. میاد بالا صفحه. حالا بالا صفحه چیا داریم؟ اولا که فوبمون رو میتونیم تنظیم کنیم. فوب اسنایپمونه که اصلا بنا این داستانو نداره، میتونید رو کش کنید ولی سعی کنید داخل گیم این تستا رو بزنید. اینجا مثلا من این تستا رو نزنید. این واسه دخترشه، این واسه پسرشه دیگه. این واسه مثلا کجا مثلا ببین بچه‌ها یه چیزی بهتون بگم، اینجا هر کدوم خب واسه یه قسمته. خب هر کدوم واسه یه قسمته. سعی کنید مثلا قسمتی که مثلا این واسه این چیش بهش میگن برای آنتنشه. الان برای آنتن رو سعی کنید مثلا رنگایی رو انتخاب کنید که مثلا این که مثلا بتونید ببینید قرمز و این یا سفید. قرمز ولی فکر نکنم به درد بخوره دیگه. اینم واسه دخترشه کاری نداره. اینم که واسه هدش و این داستان است. خب حالا کلی بخوام بگم اینو بزنیدش روی حالت تریک، هیچ چیز دیگه ای نداره. اینو میذاریدش کنار. هر بار که خواستی استارت بزنی میذاری پنل فعال میکنی، هر بارم خواستی که دیگه تمام بشه پنل میذاری کنار. بخش آخر رمز عدد 8. مرسی تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. نجم خانم یه خداحافظی هم تو بکنه تمام بشه بره. شبتون بخیر. خداحافظ. چه دیدین این اتفاق واسه شما میفته؟ اینجا یه دونه نگاه کن، اینجا رو نگاه، یه دونه تیکه میزنی میاد پایین. اینترنتت باید حتما روشن باشه. اینو میزنی اثر انگشتتو میذاری ایزی نصب میشه. تمام.